به انتهای رج 15 میرسم. این قسمت وسط رو هم یک پایه بلند میبافم و حالا میام به دومین زنجیره بستم رو میزنم. این قسمت وسط که پایه بلند هست این دو طرف بافته نمیشه. پس میام روی پایه بعدی یک بست میزنم. از اینجا رج 16 رو شروع میکنم. میام یه تک زنجیره میزنم به این حالت، پایه کوتاه و دو زنجیره، یک پایه، دو پایه و سه پایه. این پایه رو نگه میدارم، دو تای آخر رو با هم به این شکل یکی میکنم. 4 تا زنجیره میزنم، 2 تا پایه بلند این قسمت، 2 تا پایه بلند این وسط و 2 تا پایه بلند وسط بعدی و 2 تا پایه بلند روی این 4 تا زنجیره. در واقع 4 تا 2 تا پایه ای میبافم این وسط. 1 2 3 4، در واقع 8 تا پایه بلند الان به این شکل بافته شد. دوباره میام 2 3 4، میام این قسمت رو قرینه اینجا میبافم. میام این قسمت یکی شدن به صورت نیمه، بعدی به صورت نیمه و بعد یکی. این پایه رو رها میکنم، میرم 3 تا پایه بعد رو میبافم. ببینید الان این وسط پایه بلنده، پس گفتیم دو طرفش بافته نمیشه. پس میام روی پایه بلند وسط به این شکل میگیرم و یک پایه بلند میبافم. دوباره پس این قسمت رها، میام 3 تا پایه بلند برجسته بعدی رو به این شکل میبافم. یه دونه پایه رو رها میکنم، میام 2 تای بعدی رو به این شکل میگیرم و یکی میکنم. دوباره میام 4 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت 2 تا پایه بلند این وسط، 2 تا پایه بلند این قسمت، 2 تا پایه بلند و اینجا هم 2 تا پایه بلند. 4 تا زنجیره میزنم، دوباره میام اینجا پایه اول یکی، پایه دوم یکی، به صورت نیمه یکی میکنم. حالا این پایه رها، میام این قسمت شروع میکنم به بافتن 3 تا پایه بلند برجسته. حالا نگاه میکنم، ببینید اینجا رو، این 2 تا بافته نمیشه، این وسط پایه بلند رو میبافم. به این شکل این کار رو انجام میدم تا انتها. کار تا به الان به این شکل شده. پس تا پایان رج 16 به این شکل من میبافم. به انتهای رج 16 میرسم، میام این قسمت ما بین این دوتا که این پایه بلند هست رو هم یک پایه بلند برجسته میبافم. حالا میام به یک دومین زنجیره بستم رو میزنم. برای رج 17 از همینجا ما شروع میکنیم. میام یه تک زنجیره، میام این قسمت پایه کوتاه و 2 زنجیره، یک پایه بلند برجسته میبافم. حالا میام این پایه رو نگه میدارم، این دوتا رو میام با هم به این شکل یکی میکنم. دوباره میام 4 تا زنجیره میزنم، میام اینجا 2 تا پایه بلند، میام این قسمت 2 تا پایه بلند، میام اینجا دوباره 2 تا پایه بلند، دوباره میام این قسمت 2 تا پایه بلند، روی فضای 4 زنجیره هم 2 تا پایه بلند و دوباره 4 تا زنجیره. ببینید الان این 2 تا پایه بلندمون 1 2 3 4 5 تا شد. دوباره میام 4 تا زنجیره میزنم، میام حالا این قسمت
پایه اول و پایه دوم رو با هم یکی میکنم. حالا این پایه رو نگه میدارم، میرم یک پایه، دو پایه، سه پایه رو میبافم، این پایه رو نگه میدارم و دو تا پایه بعدی رو یکی میکنم. دوباره میام 4 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت، 2 تا پایه بلند، دوباره میرم داخل بعدی، 2 تا پایه بلند، دوباره رو بعدی، 2 تا پایه بلند، 5 تا رو میبافم. 5 تا رو بافتم، دوباره میام 4 تا زنجیره میزنم و میام دوباره این قسمت، پایه اول و بعدی رو با هم یکی میکنم، یک پایه رها، میرم یک پایه بلند، دو پایه بلند، سه پایه بلند، دوباره این پایه رها، 2 تا پایه بعدی رو به صورت نیمه میبافم و یکی میکنم و تا انتها من به همین شکل بافت رو انجام میدم. به انتهای رجه 17 رسیدم. ببینید بعد از زدن 4 تا زنجیره میام این قسمت رو به این شکل یکی میکنم و این پایه رها، 2 تا پایه بلند برجسته دیگه میبافم که با این قسمتی که بافتم میشه 3 تا. میام روی دومین زنجیره بستم رو میزنم. میخوام رجه 18 رو شروع بکنم. در رجه 18 میام دوباره یک زنجیره میزنم، میخوام این دوتا رو یکی بکنم. پس میام این قسمت یک پایه کوتاه، یک زنجیره، میام اینجا یک پایه و یکی میکنم. میام اینجا 5 تا زنجیره میزنم، میرسم به این قسمت، دوباره میبافم پایه های بلند رو. این یکی، اینجا 2 تا، 2 تا پایه میبافم. اینجا میشه 3 تا، اینجا میشه 4 تا، این قسمت میشه 5 تا و اینجا میشه 6 تا پایه. 6 تا پایه دوتایی میبافم. حالا میام 5 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت، دوتای اول رو با هم میگیرم و یکی میکنم، پایه وسط رو یک پایه بلند برجسته میبافم و دوتای بعدی رو یکی میکنم به این شکل. ببینید به این حالت میشه. دوباره میام 5 تا زنجیره میزنم، 4 و 5 و دوباره ادامه کار تا انتها. ببینید کار به این شکل میشه. پس تا انتها من به همین شکل ادامه میدم. خب به انتهای رج رسیدم. ببینید این قسمت رو ما 1 2 3 4 5 تا داریم. پس اینجا هم 1 2 3 4 5. پس میام روی این قسمت زنجیره زدنم یک بست میزنم. همینجا این دوتا رو در رجه 19 میخوایم کم کنیم. پس یک زنجیره میزنم، میام این قسمت، یک پایه کوتاه و یک زنجیره، 2 تا زنجیره دیگه نمیزنم و میام این قسمت رو هم میگیرم و یکی میکنم. 1 2 3 4 5. موقع برگشت اینجا رو کم، این قسمت باقی میمونه. دوباره میام اینجا و پایه های 2 تا پایه رو داخل هر کدوم میبافم. خب ببینید من پایه ها رو بافتم، روی این 5 تا زنجیره هم پایه بلندم رو بافتم. حالا میام 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5. حالا از این 5 تا میام تبدیلشون میکنم به 3 تا. پس میام روی اولی
به صورت نیمه دومی به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. میام روی سومی به صورت تکی، میام روی چهارمی به صورت نیمه، پنجمی به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. دوباره میام 1 2 3 4 5 و دوباره داخل این قسمت ها پای بلند رو میبافم. دوباره میام اینجا 5 تا تبدیل میکنم به 3 تا. 2 تای اول 2 تای آخر به این شکل یکی میشه و این وسط یه دونه میمونه، میشه 3 تا. پس به این ترتیب تا انتها بافت رو ادامه میدم. خب من به انتهای کار رسیدم. به این قسمت یکی شدم، بستم رو زدم. برای رج 20 میام روی این زنجیره ها، زنجیره دوم، زنجیره سوم، روی سومی میام 3 تا زنجیره میزنم. یه پای بلند دیگه هم میبافم. موقع برگشت میام این 3 تا رو بعد با هم یکی میکنم. دوباره میام اینجا روی فاصله های بین دو پایه میزنم. پایه ها رو میبافم. به این شکل روی این 5 تا زنجیره هم 2 تا پایه به این شکل. حالا میام 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. این 3 تا پایه رو با هم به صورت نیمه میبافم پایه بلند و بعد به این شکل هر 3 تا رو یکی میکنم به این حالت. دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. میام تو این فضا دوباره 2 تا پایه میبافم. میبافم برمیگردم. خب ببینید این قسمت رو بافتم. روی این 5 تا زنجیرم 2 تا پای بلند رو بافتم. 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. میام این قسمت رو پایه اول یه پای بلند نیمه، روی دومی به صورت نیمه، روی سومی به صورت نیمه و بعد همه رو با هم یکی میکنم. 1 2 3 4 5 دوباره این قسمت 2 تا پایه بلند و تا انتها به همین شکل ادامه پیدا میکنه. به انتهای کار رسیدم. این قسمت یکی شدن رج 20 رو انجام دادم. برای اینکه 5 تا زنجیره بزنیم و برسیم به انتهای کار میام 3 تا زنجیره میزنم و به سومین زنجیره به این شکل میگیرم و یک پایه متوسط میبافم. همینجا میام 3 تا زنجیره برای رج 21 و اینجا یک پایه بلند. دوباره میرم این قسمت 2 تا پایه بلند. دوباره به این ترتیب ادامه میدم. خب ببینید الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. دیگه توی این قسمت 5 تا زنجیره آخر چیزی اضافه نمی کنم. 1 2 3 4 5 یعنی 2 تا پای بلند رو دیگه اینجا نمیزنم. میام این قسمت به این شکل میگیرم. دو دور نخ روی قلاب به این حالت پای بلندم رو میبافم. 1 2 3 4 5 دوباره میام اینجا دوباره میبافم تا این قسمت اینجا رو نمیبافم. 5 تا زنجیره میزنم. دوباره پایه دو 5 تا زنجیره. دوباره میام این قسمت بافتم رو انجام میدم. دوباره به انتهای کار رسیدم. دیگه اینجا رو نمیبافم. دوباره میام 5 تا پایه دو میزنم. در واقع پایه های بلند من اینجا میشه 2 و 4 و 6 و 8 تا انتهای کار.
خب به انتهای رج 21 رسیدم. میام اینجا 5 تا زنجیرم رو میزنم، میام به بالای این پایه بلند یک بست میزنم. میخوام ما بین این قسمت برسم، پس میام اینجا دوباره یک بست میزنم، میام این قسمت یک بست میزنم، یه تک زنجیره، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت یک پایه کوتاه. 1 2 3 میام اینجا یک پایه کوتاه. 1 2 3 این قسمت یک پایه کوتاه. 2 3 یک پایه کوتاه. 1 2 3 یک پایه کوتاه. 1 2 3 یک پایه کوتاه. الان 1 2 3 4 5 6 1 2 3 میشه 7 تا. میام حالا روی این 5 تا زنجیره یک پایه کوتاه، 3 تا زنجیره و یک پایه کوتاه میبافم. این قسمت به این شکل میشه. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، این قسمت رها میشه، میام اینجا یک پایه کوتاه، 1 2 3 و دوباره یک پایه کوتاه. یعنی این قسمتی که 5 تا زنجیره داریم یک پایه کوتاه، یعنی 2 تا پایه کوتاه بافته میشه، یک پایه کوتاه 3 زنجیره و یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت دوباره یک پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتهای رج بافته میشه. خب من به انتهای رج رسیدم. 3 تا زنجیره رو میزنم، میخوام رج 23 رو شروع بکنم. میام به اولین پایه کوتاه یک بست میزنم، میام این داخل فضاهای 3 زنجیره باید 3 تا پایه کوتاه بزنم. پس میام اینجا یک بست میزنم، یه تک زنجیره، اینجا یک پایه کوتاه، 2 پایه کوتاه و 3 پایه کوتاه. دوباره میرم داخل، یک پایه کوتاه، 2 پایه کوتاه، 3 پایه. دوباره میرم اینجا، یک پایه، 2 پایه، 3 پایه. پس داخل فضاهای 3 زنجیرمون ما 3 تا پایه کوتاه میبافیم. خب به انتهای رج 23 رسیدم. میام این قسمت بستم رو میزنم، میخوام رج 24 رو شروع بکنم. روی این 3 تای اول ما میخوایم پایه ساده یا متوسط ببافیم. پس 2 تا زنجیر معادل یک پایه ساده، میرم داخل پایه بعدی، به این شکل میگیرم پایه متوسط، میرم داخل بعدی به این حالت. حالا روی این قسمت میام پاپ کورن میزنم روی این پایه کوتاه. 2 3 4 و 5 تا هم میشه. حالا شما بستگی به ضخامتتون، من همون 5 تا میزنم. 2 4 میام روی پنجمی از ابتدا میگیرم به این شکل و پاپ کورنم رو میبافم. دوباره میام روی این 3 تا پایه متوسط، 1 2 و 3 و دوباره میام روی این قسمت 5 تا پایه بلند میبافم. 2 3 4 و 5. 1 2 3 4 این روی پنجمی به این حالت. دوباره میام روی این 3 تا، 1 2 و 3 و دوباره این قسمت تکرار میشه. به همین ترتیب رج 24 به این شکل بافته میشه. خب به انتهای رج 24 رسیدم. در انتهای کار هم پاپ کورن داریم. حالا میام به این که زنجیره اوله، این هم برای پایه متوسطی که بافتیم. حالا میخوایم پایه های کوتاه روی این 3 تا ببافیم. پس یه تک زنجیره میزنم، میام همینجا یک پایه کوتاه،
این از رج 25. 2 پایه کوتاه، 3 پایه کوتاه. میرسم به این پاپکورن، میام به این شکل دورشو میگیرم و یک پایه کوتاه برجسته میبافم. دوباره میام روی این 3 تا پایه متوسط 3 تا پایه کوتاه میبافم. دوباره میرسم به این قسمت پاپکورن، بالا سرش از قسمت جلو پایه کوتاه. پس تا انتهای رج به همین شکل در رج 25 بافته میشه. به انتهای رج 25 میرسم. بعد از 3 تا پایه کوتاه زدن میام این قسمت رو یک پایه کوتاه برجسته میبافم و بعد میام به این قسمت یک بست میزنم. در رج 26 میام 3 تا زنجیر معادل یک پایه بلند، روی بعدی 2 تا پایه یعنی افزایش داخل یک پایه روی پایه دوم. پس رو پایه اول 3 تا زنجیره میزنم که میشه پایه بلند اولمون، روی دومی 2 تا. حالا میشمرم. اول 6 تا زنجیره، 2 3 4 5 6. حالا میشمرم 1 2 3 4 5 6. یعنی این 2 تا فندقی رد میشه، این 2 تا پاپکورن میام این قسمت و یک پایه بلند روی بعدی 2 تا. دوباره 1 2 3 4 5 6. بعد از زدن 6 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 تا رو رها میکنم، میام روی پایه کوتاه اول بعدی یک پایه بلند روی بعدی 2 تا. به این حالت دوباره 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. ببین دقیقاً 2 تا پاپکورن میذاریم کنار. دوباره میام این قسمت پای بلند اول روی بعدی 2 تا. به این حالت تا انتها بافته میشه. خب من به انتهای رج 26 رسیدم. بعد از زدن زنجیره ها میام روی سومین زنجیره بستم رو میزنم. میخوام پایه های بلند برجسته از جلو روی این 3 تا پایه ببافم. پس میام یک تک زنجیره میزنم، میام رو پایه اول یک پایه کوتاه و 2 زنجیره. میام روی پایه بعدی و یک پایه بلند برجسته. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند برجسته. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام اینجا یک پایه کوتاه. 1 2 3 4. دوباره میام اینجا یک پایه بلند برجسته، 2 پایه بلند و 3 پایه بلند. اولی رو که به این شکل بافتم روی این زنجیره پایه کوتاه، روی بعدی نمیزنم، فقط 6 تا زنجیره میزنم. 2 3 4 5 و 6. میام روی بعدی یک پایه بلند. دوباره میام روی بعدی یک پایه بلند برجسته، روی بعدی یک پایه بلند برجسته. دوباره اینجا رو نبافتم، حالا اینجا رو باید پایه کوتاه 3 4 تا زنجیره، این قسمت پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 میام روی این 3 پایه بلند برجسته روی تک تکش میبافم. بشه. دوباره 1 2 3 4 5 6. دوباره این قسمت رو پای کوتاه بافتم، اینجا رو نمیبافم، میام رو پای بلند بعدی. به این ترتیب تا انتهای رج ادامه میدم. یک زنجیره رو پای کوتاه میزنم، یک زنجیره رو بدون پای کوتاه و 6 زنجیره میزنم. به این شکل تا انتها بافته میشه. به انتهای رج رسیدم. میخوام رج 28 رو شروع بکنم. میام این قسمت یک پایه کوتاه و 2 زنجیره، میشه معادل یک پایه بلند برجسته. میام روی دوباره بعدی همین یکی دیگه میبافم. یعنی داخل این پایه اول 2 تا میبافم.
این رو یه گل در نظر میگیریم، این رو یه گل در نظر میگیریم، این رو یه گل در نظر میگیریم، به این شکل میبافیم. پس روی پایه بلند برجسته اول 2 تا، روی بقیه یه دونه. 1 2 به این شکل. 1 2 3 4 5 6 تا زنجیره میزنم. میام حالا روی دوتایی بعدی به صورت تک، روی آخری 2 تا. به این شکل. 1 2 3 4 5 6 7 تا زنجیره میزنم. میام دوباره رو گل بعدی، روی اولی 2 تا میبافم. 1 2 روی دوتای بعدی به صورت تک، 1 پایه 2 پایه. 1 2 3 4 5 6. اینو کاری ندارم. میام حالا اینجا روی این پایه 2 تا اولیا به صورت تک، روی بعدی هم به صورت تک، بعدی 2 تا. 1 و 2 به این شکل. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره و میام رو گل بعدی. به این ترتیب رج 28 بافته میشه. خب به انتهای رج 28 رسیدم. ببینید این قسمت 6 تا زنجیره ما بین این 2 تا گل که این پایه کوتاه بود و اینجا 7 تا. میام به این قسمت تک زنجیره یک پایه بست میزنم، یه تک زنجیره. حالا میام روی این 4 تا پای بلند برجسته میبافم. 1 میام روی بعدی، 2 بعدی، 3 بعدی، 4 تا پای بلند برجسته میبافم. حالا میام روی این 6 تا زنجیرم. 1 2 3 4 5 و 6 تا پایه بلند این قسمت میبافم. دوباره میام روی پای بلندای برجسته شروع میکنم به بافت. 2 3 و 4. ببینید در واقع 4 تا این قسمت میشه 8 تا، 6 تا اینجا میشه 14 تا. 1 2 تا زنجیره میزنم. میام اینجا 1 پایه کوتاه روی این 7 زنجیره. دوباره 2 تا زنجیره. میام روی این قسمت. دوباره 4 تا پای بلند برجستم رو میبافم. 6 تا پای بلندم رو میبافم. 2 3 4 5 6. میام این قسمت 4 تا پای بلند برجستم رو این سمت هم میبافم. دوباره 1 2 تا زنجیره پایه کوتاه، 2 تا زنجیره. به این ترتیب رج 29 بافته میشه. به انتهای رج 29 میرسم. میخوام رج 30 رو شروع بکنم. پس میام اینجا روی دومی زنجیره به این شکل میگیرم و 1 بست میزنم. برای رج 30 من میخوام یه تک زنجیره، 1 پایه کوتاه که همون معادل 1 پایه بلند برجسته دارم میبافم. یه تک زنجیره، دومی زنجیره رو نمیزنم چون میخوام این دوتا رو با هم یکی بکنم. پس میام روی بعدی هم به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. میام رو 2 تا پایه بلند برجسته بعدی میبافم. 1 2 یه دونه هم از این 6 تا پایه بلند رج قبل به این شکل میبافم.
میشه 3 تا. پس 2 تای اول یکی و 3 تا رو میبافم. حالا 1 2 3 4 تا رو نمیبافم، فقط ابتدا و انتهایی رو کار دارم، یعنی اولین پایه بلند و ششمین پایه بلند. پس 4 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4، میام روی پایه بلند آخری یعنی ششمی. 1 پایه بلند برجسته، روی پایه بلند برجسته بعدی هم همینطور، بعدی هم همینطور، 2 تای آخر یکی میشه. به این شکل میگیرم و به این حالت یکی میکنم. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت روی پایه کوتاه 1 پایه بلند، دوباره 3 تا زنجیره و دوباره همین قسمت 1 پایه بلند، در واقع وی میبافم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام روی این قسمت دوباره به این شکل میگیرم، پای بلند اول نیمه، پای بلند دوم، پای بلند دوم نیمه و بعد یکی میکنم. میام روی پای بلند برجسته بعدی یه دونه، بعدی 2 تا، پایه اول از پایه بلند هم یه دونه و بعد اینجا رو نمیبافم، 4 تا زنجیره نگه میدارم، میام روی ششمین پایه بلند به صورت برجسته، دوباره 1 پایه بلند برجسته، 2 پایه بلند برجسته و این قسمت به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پایه کوتاه 1 پایه بلند، 3 زنجیره و دوباره همین قسمت 1 پایه بلند، دوباره 3 تا زنجیره و کار ادامه پیدا میکنه و کار به این شکل میشه. پس تا انتها به همین شکل میبافم.